Word 2016 View and Show Group. در تاب ویو میایم از این قسمت طور مثال رید مود انتخاب میکنیم. فعلا به شکل پرینت لیاوت نشان میده سفره. با مو شکل که کار میکنیم یا دیزاین میکنیم با مو رقم پرینت خواهد شد در پرینتر برای هر ورقی خواسته باشیم. میایم در رید مود. در رید مود میبینیم داکیومنت ادیت کرده نمیتونیم، فقط رید کرده میتونیم، خوانده میتونیم. با او آپشن ها و ستینگ هایی را که ما شما یا فیلد هایی را که تپایی را که ضرورت داشتیم اونجا هم استفاده کردن نمیتونیم. فقط نیکس میگین و صفحات را خوانده میرین داکیومنت. رید مود و یا پرینت لیاوت میتونین از استیج بار هم انتخاب کنین. پس میرین در پرینت لیاوت یا پس میرین در اینجا در رید مود. هر صفحه خواسته باشین میتونین بخوانین. از این قسمت میایم مثلا در تاب تولز و اینجا فایند میتونیم کلمات در داخل داکیومنت جستجو کنیم. مثلا یور میخوایم سرچ کنیم، تمامش هایلایت میکنم اون رقمی که فایند در تاب هوم استفاده کرده میتونیم. یا هدینگ را سرچ میکنیم، مثلا این هدینگ ها را اگر خواسته باشین سرچ کرده میتونیم، اد کرده میتونیم. این در تاب تولز اور مثال سمارت لوکاپ انتخاب کرده میتونیم. میایم یک موضوع را انتخاب میکنیم و اینجا سمارت لوکاپ در اینترنت بر ما دفعتا سرچ کن از سمارت لوکاپ پین. به اینترنت باید واصل باشین و براتون معلومات جستجو میکنم. و یا من از اینجا ترانسلیت انتخاب میکنم. مثلا ما این داکیومنت پاراگراف انتخاب میکنم ترانسلیت تا ترجمه شود. یس انتخاب میکنین و در اینجا به اینترنت واصل باشین و مو داکیومنت یا مو سری که انتخاب کردین براتون از یک لسان به دیگر لسان ترجمه میکنه که ترانسلیشن قبلا کار کردیم با شما. یا من در تاب ویو از اینجا نویگیشن پین میبینین، همون پیشتر فایند که میکردیم نویگیشن پین. و من در این قسمت میگن شو کامنتس براتون در طرف راست اگر در صفحه کامنت داشته باشین کامنتش براتون نشان میده. فعلا کامنت نداریم. یا من کالم بیت برای کالم مثلا نرو باشه خرد باشه که 3 کالم جورش کنن و یا وید باشه بزرگ که 1 کالم جور شود یا دیفالت که 2 کالم خود از ویندوز است. پیج کلر رنگ صفحه سیپیا به این شکل باشه و انورس برعکس باشه، نظر به کدام رنگ کدام شکل خود میتونین امور انتخاب میکنین. یا لیاوت صفحه ما کالم لیاوت است، کالم نشان داده میشه، یک صفحه رو 2 کالم تقسیم کرده. یا پیج لیاوت یا پیپر لیاوت به این شکل رید کرده میتونین. تمام تاب ها و آپشن ها هایت شده، فقط حالت رید مود است یا کالم لیاوت میکنین. و اگر خواسته باشین در روی کیبورد اسکیپ میزنین تا از حالت رید مود برای میاین از اینجا ادیت داکیومنت انتخاب میکنین یا میاین از استیج بار رید پرینت لیاوت انتخاب میکنین. من ادیت داکیومنت انتخاب میکنم، پس از حالت رید مود میره در پرینت لیاوت. وب لیاوت به شکل وبسایت سفر نشان میده. به شکل اوتلاین به شکل فهرست پاراگراف ها را نشان میده. اینجا میبینید تمام پاراگراف ها را به شکل اوتلاین بولتس داده برشان. و در اوتلاین ویو میتونیم تا مثلا این پاراگراف دوم ما کلیک میکنم در یک سیش میتونیم میره مثلا یک لول بالا ببرم که هدینگ بود. میتونیم بالای مثبت کلیک کنیم تمام هدینگ یعنی شامل پاراگراف پایین نشان میشه. میتونیم لول 2 هدینگ جور کنین و میره خم لول 6 جور کنین و یا بادی تکست جور کنین پس بالا تو نورمال تکست باشه. یا مثلا در اینجا یک پاراگراف کلیک کرده میتونین به طرف بالا حرکت بدین، یک خانه به طرف بالا یا پایین حرکت کنه. و یا هم میتونید اینجا بگیرین که کدام لول ها رو نشان بده. مثلا این رو من انتخاب میکنم میره لول 4 میسازم، این رو انتخاب میکنم میتونم میره لول 1 جور کنم، این داکیومنت انتخاب میکنم لول 6. حالا میتونیم بیاین در شو لول 1 نشان بده، لول 2 رو نشان بده، 4 هم نشان داد، 5 6 یا تمام لول ها رو بر من نشان بده. میتونید تمام داکیومنت رو لول تمام شه ببینید. فرمتینگ تکست نشان بده، یعنی فرست لاین تنها لاین اولشان نشان بده، خطای اول تمام بودی تکست را. از اینجا میتونید اینا را استفاده کنین یا کار کنین. از بالا کلوز اوتلاین ویو انتخاب میکنین و از اوتلاین ویو میتونین در تاب ویو وب لیاوت پرینت لیاوت وب لیاوت از اینجا هم انتخاب کنین. یا میتونین داکیومنت با شکل درافت ببینین. درافت مثل یک دوسیه براتون داکیومنت نشان میده به این شکل. و در وب لیاوت تمام سفر براتون داکیومنت نشان میده. و در این برای شکل درافت یا دوسیه کردن فایل براتون داکیومنت نمایش میده. میتونین پس با حالت پرینت لیاوت کنین. من در گروپ شو مثلا رولر خطکش روی سفر نشان بده، یعنی گرید لاینز سفر به شکل گراف نشان بده. بعض شیپ یا عکس اینا را اد میکنین، میتونین اندازه‌اش تحقیق کنین جور کنین.
نویگیشن پین و فایند پین باز میکنه که از اینجا فایند هم کرده میتونستین. و از گروپ زوم میتونین زوم انتخاب کرده و سفر دور نزدیک بسازیم. مثلا سفر 75% میسازم، در اینجا پریویو پین براتون نشان میده. و من در اینجا در زوم پیج وید به اندازه بر صفحه نشان بده، به اندازه بر صفحه براتون زوم میسازه، نزدیک میسازه. تکست وید به اندازه بر تکست براتون سفر نزدیک بسازه. این اینجا اسکرول بار اگر به طرف راست بریم به اندازه بر تکست است در روی صفحه. یا میتونین هول پیج تمام صفحه براتون نشان داده شود، تمام صفحه را نشان میده. یا در اینجا داریم 100% دفعه به 100% اگر چنج میکنین نشان بده. منی پیجز چندین صفحه را نشان میده براتون. ما منی پیج انتخاب کردیم تمام صفحات نشان داده. و یا میتونیم وان پیج انتخاب کنیم یک صفحه، مالتیپل پیجز چندین صفحه، پیج ویت نظر به بر صفحه، هم آپشنایش از اینجا هم کار بگیریم. یا مثلا پرسنتیج خودتون ذکر میکنیم، ما میخوایم 120% صفحه نشان داده شود. اوکی، به اندازه 120. یا میتونید توسط مگنیفیکیشن تول در کنج صفحه در استیج بار صفحه را دور و نزدیک بسازیم. توسط از این سلایدر آپشن که در اینجا است صفحه را دور و نزدیک ساخته میتونید. یا بالا از 100% کلیک میکنین زوم آپشنز براتون نشان داده میشه. در این قسمت اگر من خواسته باشم می داکومنت همزمان بالایش در دو قسمتش کار کنم، میتونم بیایم از نیو ویندو کار بگیرم. نیو ویندو را کلیک میکنم، از این داکومنت اکسرسایز دو دانه جور میکنم، اکسرسایز 1 اکسرسایز 2، هر دوی شاین داکومنت است. حالا اگر من طور مثال اکسرسایز 1 بیایم، اکسرسایز 2 بیایم در آخر صفحه، اکسرسایز 1 بیایم در اول صفحه، اینی را من در اینجا تغییر میدم، تغییرات میارم در صفحه. در داکومنت دیگه میرین میبینین که تغییرات در اینجا همزمان کار شده. به می رقم میتونین در تب ویو دو دانه داکومنت که دارین ارنج بگیرین، یعنی هر دویش همزمان ببینین. اینجا مثلا در این داکومنت ما در آخرش کار میکنم، میره سایز بزرگ و بولد میسازم. در این داکومنت در پاراگراف دوم مثلا یک چیزش انتخاب کرده، یک فارمتینگ میدم برش، پاراگراف شیدینگ طور مثال میتونین مثلا من یکی از اینا رو کلوز میکنم، هر کدامش کلوز کنین هیچ فرق نمیکنه. من داکومنت یک دانش میبینم در قسمت بالا هم تغییرات ای هم آمده، چرا همزمان بالای هر دویش کار میشه. میتونین از اسپلیت کار بگیرین به واسه نو ویندو که می صفحه رو دو حصه تقسیم میکنه، یکی در پایین کار میکنی و یکی در قسمت بالا. و یا اگر ریموو اسپلیت بگیم پس بالا تسندر نیو ویندو میگیم پس بینی حالت نشان میده، میتونیم بالا هر دوش کار کنیم. حالا در این حالت که آمد میگیم ویو ساید بای ساید، پالو در پالو نشان میده. و یا میتونیم از اینجا انتخاب کنیم که ارنج آل خودش به شکل افقی نشان میده. و یا طور مثالی را من ویو ساید بای ساید میگم، پالو در پالو و ارنج آل کلوز میکنم، میام در اینجا نیو ویندو و ویو ساید بای ساید. سینکرونایز اسکرولینگ فعلا فعال است. ما یک شک اگر اسکرول کنم دیگه ایش اتومات اسکرول میکنه، اگر غیر فعال کنم یک شک اسکرول کنم دیگه ایش اسکرول نمیکنه، جدا جدا باید اسکرول شه. من در رزت ویندوز پوزیشن پس را به حالت افقی باشه عمودی میسازه، عمودی باشه افقی میسازه. به این شکل میتونید پس یکی از اینا را کلوز کنید، پس به حالت استاندارد برمیگرده. اگر یک فایل دیگر را از ورد باز کنیم، من یک فایل دیگر اول جور میکنم. خب در این صفحه ما یک فایل دیگر را جور کردیم، اکسرسایز اسکرسر دبل ای. ما میتونم مثلا این فایل دیگر هم باز کنم، فرق هم داشته باشن یا نداشته باشن هیچ گپی نیست. من در تب ویو و ای را میگم سویچ ویندو فایل اکسرسایز برای یا پس من سویچ ویندو پس فایل دیگه برای این حالی را هم میتونیم در دو فایل میتونیم نیو ویندو بگیریم، در دو فایل بگیریم ارنج تا همین دو دانه فایل که جور کردیم همزمان بالای دوش کار کنیم. و یا در حالت اسپلیت میگیریم، هر دویش جدا جدا اسپلیت کرده میتونیم. اگر ضرورت نداشتین میتونید از این قسمت کلوز کنید. و آپشن ماکرو یا گروپ ماکرو، ما چندین کار را که انجام میتونه ای رکورد کنه و دوباره همون چندین کار را که انجام دادیم یک جای بالا یک قسمت دیگه صفحه او را پلی کرده میتونه، اپلای کرده میتونه. طور مثال ما میایم در ماکرو، یا از اینجا میتونین به عوض از اینکه از اینجا کرییت کنین ماکرو را مستقیما رکورد ماکرو را انتخاب کنین. ما میایم در اینجا کرییت ماکرو میگم، کرییت ماکرو کرییت شد
و به این شکل میتونیم در SQL یا در پروگرام لنگویج SQL سرورش کار کنیم. و یا بیسیکش میتونیم ریکارد ماکرو. در ریکارد ماکرو نامش میتونیم تغییر بدیم. شارتکت کیبورد جور کرده میتونیم. برای دیسکریپشن میدیم که چی است ماکرویتون. اوکی. ریکارد ماکرو شروع شده، کرسر ماوس علامتش هم چنج شده و در اینجا میتونیم ببینید که استاپ کنیم یا پاس کنیم ریکارد. ما در این ریکارد میایم طور مثال پاراگراف انتخاب میکنم، سایزش بزرگ میسازم، بولد میسازم، ایتلیک میسازمش، الاینمنتش سنتر جور میکنم، لاین اسپیسینگش زیاد میسازم. به این شکل یکان تغییرات آوردیم درش. همچنان همی پاراگراف خط اولش شد لوکیشن شد. بعد همین در تب ویو و امی را میتونین پاس کنین و استاپش کنین. استاپ میکنم. حالا مو ماکروی را که سیف کردم، من یک پاراگراف دیگر انتخاب میکنم و می ماکروی سیف شدگی رو بالای ازی تطبیق میکنم. من در ویو ماکروی را که سیف کردین یکیش اسکیل بود ای و دیگهش ماکروان انتخاب میکنم و میگم رن. رن کردیم و در یک سلسله مشکل پس این حالا همون ماکرو رن شد. در اینجا کلیک میکنیم میایم در ماکروز و ماکرو وان رن میکنیم بالای ازی تکست دیگر. این در وقت میگیره و می کار انجام شد. میایم در ویو ماکروز و میتونیم ماکروی را که جور کردین از اینجا ادیت کنین یا کرییت کنین یا دیلیتش کنین. من از اینجا دیلیتش میکنم. میتونیم ماکروز رو دیلیت کنیم و هر وقت خواسته باشم ماکرو را رد کرده میتونیم. بدون از اینکه من تکست انتخاب کرده تمام فرمتینگش از سر انجام بدم از ماکروز کار گرفتم.